در واقع بوده انسان روی این کره چندان طولانی بوده که دیگه در هیچ جای اون نشه یک طبیعت بکر پیدا کرد. منظور ما از طبیعت جایی است که عناصر طبیعی مثل درخت، سبزه، آب، گل، پستی و بلندی و غیره وجود داشته باشند و تأثیر انسان در اون حداقل باشه. حالا با تسامح ممکنه بسیاری از مناطق حاشیه شهری ما رو که هنوز شهری نشدن، مزرعه هستند، درختزارن یا یک جنگل دست خوردن یا هر فرم دیگری یا حاشیه یک رودخانه رو میشه به شکلی ما نوعی از طبیعت بدونیم. در مورد کودکان ما که در واقع حساسترین دوره رشدی انسان هستند، این نیاز به طبیعت از هر زمان دیگری بیشتره. اونقدر این نیاز بنیادی است که ما امروز در واقع اون رو یک حق مادرزاد میدونیم، مثل حق داشتن سرپناه، مثل حق داشتن آب و غذا، مثل حق داشتن یک آغوش پرمهر. ما داشتن ارتباط با طبیعت یعنی تجربه طبیعت رو هم یک حق مادرزاد میدونیم و مدارک علمی هر روز بیشتر از دیروز نشون میدن که این حق واقعی است و بدون یک تماس مداوم و مستمر کودک با طبیعت نمیتونه رشد او یک رشد به سامان باشه. ولی شگفتا که در کنوانسیون بین المللی حقوق کودک هیچ جایی از ارتباط مستمر کودک با طبیعت به عنوان یک نیاز و به عنوان یک حق مادرزاد یاد نشده. اگر که قرار ما در آینده در دوره بزرگسالی موجود توانا، موجود پر انگیزه، موجود شادمانی باشیم، اگر قراره که ما یک رشد همنوا داشته باشیم، رشدی که همه قسمت‌های بدنی و روحی و روانی ما رو همنوا و سازواره به پیش ببره، ما نیاز به ارتباط با طبیعت داریم. نبود این ارتباط میتونه به شدت کودک رو معلول نگه داره. تخیلات، قدرت یادگیری، زیباشناسی، حس عرفانی نسبت به محیط و طبیعت، همه اینها به طریقی تحت تاثیر این رابطه کودکانه با طبیعت هستند. گفتیم که کودکی در انسان یک کودکی دراز شده، طولانی شده، اما صحبت از این نکردیم که چرا این کودکی طولانی شده. چرا ما بسیاری از چیزها رو باید در دوران کودکیمون یاد بگیریم، همونطور که بچه جوجه و عقاب بایستی یاد بگیره که چطوری شکار بکنه صیدش رو و تکنیک‌های شکار رو باید کنار مادرش باشه که یاد بگیره. ما هم نیازمند به یادگیری بسیاری چیزها هستیم. ما نمیتونیم کاملا بر غرایزمون متکی باشیم. غرایز فقط به درد اون جانورانی میخورد که در یک زیستگاه ثابت زندگی میکنن و همواره شیوه معیشتشون یکسانه. ولی ما موجودی هستیم که در محیط‌های مختلف، اقلیم‌های مختلف، جغرافیاهای مختلف، زیستگاه‌های مختلف، با آب و هواهای مختلف زندگی میکنیم و در هر کدوم از اینها باید خودمون رو به شکلی با اون شرایط وفق بدیم. این وفق دادن از طریق غریزه ممکن نیست، بلکه فرهنگ چنین کاری رو انجام میده. ما یک جانور فرهنگی هستیم، نه برای یک فرهنگ خاص، بلکه برای داشتن فرهنگ ما یک استعداد ذاتی داریم. به این معنا که چیزهایی رو که دستاوردهایی رو که به شیوه آموزشی و یادگیری به دست آوردیم، نه به شیوه غریزی، اونها رو میتونیم به فرزندانمون منتقل کنیم. مثلا فرض کنید که ما یک شیوه جدید برای کاشت یک گیاه رو تجربه میکنیم که این رو قبلا نداشتیم. وقتی این شیوه به نتیجه میرسه و مطمئن میشیم که این به کار میاد، ما از اون به بعد
اون شیوه رو بدون اینکه در موردش چند و چون کنیم به کار میگیریم. در واقع از این نظر فرهنگ تا حدودی زیادی شبیه به غریزه عمل میکنه، با این تفاوت که غریزه صلب و غیر قابل تغییره و در طول میلیون سالها تغییر میکنه، اما فرهنگ میتونه در فواصل زمانی کوتاه‌تری تغییر بکنه. کامپیوتر امروز ما هیچ شباهتی به چتکه گذشته نداره، ولی نظام مدرسه ما هنوز همون نظام مدرسه 150 سال پیشه. یعنی چی؟ یعنی که نشون میده ما در این زمینه از فرهنگ با اینکه همه کارپایه‌هاش تغییر کرده ولی هنوز همون روش قدیمی رو به کار میگیریم. یعنی فرهنگ در این عرصه جان سختی کرده، یعنی خودشو با شرایط روز تطبیق نداده. امروز این همه دانش رو ما از طریق کتاب، از طریق صوت، تصویر، تلویزیون، نرم افزار، اینترنت و غیره میتونیم به دست بیاریم، ولی مدرسه هنوز پاشو توی یک کفش کرده که همه چیز رو باید پشت میز و بر اساس اون چیزی که معلم میگه به ما یاد بده. یعنی این که این خصیصه فرهنگی کارپایه‌های خودش رو از دست داده و به عنوان یک وستیج، به قول زیست شناسان، به عنوان یک زائده‌ای از گذشته به کار خودش ادامه میده. مدرسه امروزی یک زائده فرهنگیه و نیاز به تحول بنیادی داره. شاگردان هنوز باید رو به معلم بشینند و حرفهایی رو که معلم میزنه گوش کنند، به سوالات معلم جواب بدند، عین همون سوالات حتی راه حل متفاوت رو هم قبول نمی کنند. و این نشون میده که فرهنگ هم مثل غریزه وقتی شرایط زیستش عوض میشه، اگر تغییر نکنه میتونه زیانبار باشه. ما بود کودکان مختلف از همه سنین و از هر دو جنس رو در محیط بیرون، در محیط طبیعی، فارغ از آموزش و فارغ از کنترل بزرگترها تجربه طبیعت مینامیم. همون چیزی که کودکان در طول میلیون سال از بود انسان در محیط طبیعی داشتن. یعنی کودکان بعد از این که روی دو پا بلند می شدن و می تونستن از عهده امور اولیه خودشون بر بیان، از بزرگترها جدا می شدن، دسته می شدن و در محیط های پیرامون بازی می کردن. این بازی اونها رو از همه جهات رشد می داده. اونها یک موجود متوازنی بار می آمدن. آیا ما موجودی انسانی تواناتر از یک شکارچی داریم؟ شکارچی چه نوع موجودیه؟ شکارچی موجودیه که طبیعت رو به خوبی میشناسه، گیاهان مختلف رو میشناسه، عوارض زمین رو میشناسه، کجا پست است و کجا بلند است و کجا پرتگاه است. میدونه که کدوم حیوانات خطرناکن، میدونه که کدوم حیوانات رو میتونه شکار بکنه. رفتار یک به یک حیوانات رو میشناسه برای که بتونه به اونها نزدیک بشه یا بتونه از اونها پرهیز کنه. شکارچی بایستی خودش رو به شکار کاملا نزدیک کنه بدون اینکه شکار متوجه آمدن او شده باشه. باید چشم قوی داشته باشه، باید دست قوی داشته باشه، باید هماهنگی دست و چشم و مغز قوی داشته باشه، باید فرصت سنج باشه و بتونه در لحظه مناسب تیرش رو پرتاب کنه. چرا که اگر یک لحظه فرصت رو از دست بده و خطا کنه، شکار از دست رفته.
این موجود توانا کودکیش چطوری میگذره؟ هیچ مردم شناسی نگفته که بزرگترها به کودکانشون این تکنیک ها رو، این توانایی ها رو، این دانش ها رو یاد میدن، بلکه اونا همه اینها رو از ورای بازی، از بودن با همدیگر، از بودن در طبیعت، از یلگی، از ولگردی و از تقلید از همدیگر به دست آوردن. آموزش در این مقوله هیچ نقشی نداشته. همونقدر که ارتباط با طبیعت در کودکی میتونه یک رشد سازواره و همنوا در کودک به وجود بیاره، فقدان اون هم اشکالات و اختلالات بسیاری رو شامل میشه. من جمله اون چیزایی که میتونم بگم، موارد اوتیسم، بیش‌فعالی، اختلال سلوک، ناسازگاری‌های اجتماعی، اینها همه هر روز که ما از طبیعت دورتر شدیم بیشتر شده. ما میدونیم که بودن بچه‌ها در محیط‌های طبیعی آرزوی بیش‌فعالی رو بالکل برطرف میکنه. اصولا ما در مدرسه طبیعت بیش‌فعالی رو یک بیماری نمیدونیم، بلکه صرفاً تظاهری از رفتار کودک در یک محیط نامناسب میتونیم تعریف کنیم. یعنی وقتی شما کودکی رو که به شدت نیازمند به تحرکه در یک آپارتمان کوچیک یا فضای محدود محصور کردین و هیچ کدام از ابزارهای کنجکاوی و فعالیت او رو در اختیارش نذاشتین، طبیعتاً رفتارهایی از خودش نشون میده که ما اونها رو اصطلاحاً برچسب بیش‌فعالی زدیم و ما در اونجا معجزه‌هایی میبینیم از بهبود اینها که گزارش اونها رو باید در روایت‌های بیشماری که والدینشون عنوان میکنند ببینید. بچه‌هایی که وقتی وارد میشن نسبت به خاک، نسبت به هر چیز محیط، نسبت به درخت، نسبت به حیوان بازدارندگی دارن، از حیوان بزرگ میترسن، از سوسک و از ملخ و از همه چیز پروا دارند، حاضر نیستن لباسشون تر بشه. اما بعد از مدت کوتاهی اینها با حیوانات آشنا هستن، حیوانات بزرگ رو بغل میگیرن، تو آب بازی میکنن، لباسشون گلی میشه بدونی که پروایی به چیزی داشته باشن. امروز ما میدونیم که با حیوان درمانی میشه اوتیسم رو درمان کرد. همه بچه‌های ما به خاطر دور بودن از طبیعت بیمار محسوب میشن و یه بچه که فعاله، علاقمندی که بدوه به این ور اون ور ورجه ورجه کنه، ما به اون عنوان بیماری و بیش فعالی میدیم، در حالی که یه بچه کاملا سالم و خلاقه اگر بتونه انرژی خودش رو در محیط طبیعی، همون محیط میلیون ساله، تخلیه بکنه. کودکان در طبیعت خلاقیت‌های خودشون رو به تمامی بروز میدن. قدرت این دارن که چیزهای مختلف رو یاد بگیرن، از تلفیق اونها با هم یادگیری‌های جدید فراهم بشه، از همدیگر چیزی بیاموزن و در این جریان بتونن هر مسئله‌ای که پیش میاد حل کنن. این توان حل مسئله رو زمانی اونها در اوج دارند که شوق و ترس رو با هم داشته باشن. یعنی این که از یک طرف شوق برای انجام یک کار و از یک طرف ترس از این که مبادا در جایی ضربه ببینن یا آسیب ببینن. در اینجا اونها بیشترین قدرت توانایی برای حل مسئله رو از خودشون بروز میدن. اگر این رو ما در یک چارچوب، در یک بافتار، در یک کانتکست طبیعی میلیون ساله ببینیم، به خوبی این مسئله فهمیده میشه که چرا بایستی در اون جایی که شوق و ترس با هم هست بیشترین قدرت یادگیری و بهترین به اصطلاح شیوه های توان حل مسئله وجود داشته باشه. بذارین یه مثال بزنم ازش. بچه ها تو مدرسه طبیعت روی یه تپه شنی دارن بازی میکنن و میخوان برای طول سگ مدرسه یک لونه بسازن توی شن و یکی قرار بره طول سگ رو از دامن مادرش برداره و بیاره که ببینن آیا اتاقی که براش ساختن مناسب یا نه. و یه دختره که مثلا 6 ساله 5 سال و نیمه
رفته و میخواد که این طول سگ رو برداره. اما از یک طرف از مادرش میترسه که اگه برداره مبادا مادرش او رو گاز بگیره. شوق برداشتن داره و ترس این که مبادا مادرش به او آسیبی برسونه و داره دنبال راه حل میگرده. دستش از بالا میاره، میبینه مادر سرشو بالا میکنه، پس بنابراین از بالا نمیشه برداشت. از کنار میاد، دوباره مادر روشو به این طرف میکنه و مانع از برداشتن نمیشه. کارهای مختلف میکنه و من شاهدم که این داره چه میکنه. و یک دفعه یه تکه استخون میبینه. این تکه استخون بر میداره، میاره به مادر نشون میده و بعد پرت میکنه دور و مادر میدو و میره استخون رو برداره. تا اون میدو و بره، این طول سگ بر میداره و میبره پیش بقیه بچه ها. یکی از جلوه های رشد کودک در طبیعت اینه که خلاقیت او به شدت رشد میکنه. این اون چیزی است که ما امروز در نظام‌های آموزشمون با کمبودش به شدت روبرو هستیم. همه جا شما صحبت از این میشنوین که کلاس‌های خلاقیت برقرار شده برای اینکه کودکان خلاق باشن. ولی کودکان آیا نیاز به کلاس‌های خلاقیت دارن؟ کودکان به طور ذاتی موجودات خلاقی هستند. کافی است که در محیط‌های آزاد، در محیط طبیعی آزاد گذاشته بشن و از طریق عمل خودشون و نه آموزش به وسیله بزرگترها تجربه های مختلف بکنن و در جریان این تجربه ها با مواد مختلف، با جانوران مختلف، با شرایط متفاوت خلاقیت درشون رشد بکنه. اما آموزش چه میکنه؟ آموزش درست برعکس خلاقیت عمل میکنه، یعنی خلاقیت رو سرکوب میکنه. بذارین یه مثال بزنیم. گاو مدرسه حامله شده و این هر روز شکمش بزرگتر میشه و هیچ کسی به کودک ما نگفته که این گاو حامل است و یک روز متوجه میشه که یک گاو کوچولو از درون این گاو بزرگ بیرون آمد. حیوان زایمان میکنه و گوسالش رو کودک میبینه. دنیا برای او پر از شگفتی میشه. این چه وضعی هست که یه حیوان میتونه یه حیوان دیگه از درون خودش بیرون بده. اما تصور بکنین که از روز اول که این گاو حامله شده، معلمان و مربیان مدرسه به کودک بگن که این حیوان حامله است و شکمش بزرگ میشه و بعد یه روزی هم یک گوساله به دنیا میاره. یعنی تمام شگفتی های این فرایند رو ما در کودک با این آموزش کشتیم. یعنی هیچ اجازه ندادیم که اون خودش این جهان رو، این پدیده شگفت‌انگیز رو کشف بکنه. من به بامداد 4 سال و نیمه یه شیلنگ میدم که او بتونه با اون شیلنگ توی آتش فوت بکنه، ولی او قبل از این که تو آتش فوت کنه میخواد شیلنگ رو امتحان کنه. یه سر شیلنگ رو میکنه تو دهنش، یه سرش دم گوشش میگیره و فوت میکنه که ببینه آیا شیلنگ درست کار میکنه یا کار نمیکنه. این یک بچه 4 و نیم ساله از خودش بروز میده. هیچ کس به او چنین آموزشی رو نداده. محمد 4 و نیم سالشه، جلو من میاد 2 تا کلوخ رو میگیره و میگه نگاه کن، این کلوخا رو به هم میزنه و خرد میشه و میریزه پایین. میگه که ابرها هم عین همین ها هستن. 2 تا ابر به هم میخورن، صدا میدن و بعد ازشون بارون میریزه. آیا یه معلم فیزیک سر کلاس دبیرستان بهتر از این میتونه موضوع ابر و موضوع باران رو توصیف کنه که محمد 4 و نیم ساله میگه؟